سلام علیکم. امروز اومدیم لندن ولی برای تفریح نیومدیم، برای کار اومدیم. صبح انقدر اتفاقات عجیب و غریب افتاد، دارم میرم یه کافه میشینم الان براتون توضیح میدم. انقدر اتفاقات عجیب و غریب افتاد اصلا فرصت نشد براتون ویدیو بگیرم، اما امروز قراره با هم بریم سر کار. عرضم حضورتون که اومدم لندن و تصمیم گرفتم مثل آدمای متمدن ماشین نگیرم، چون تو سنترال لندن دقیقاً کار داشتم و اینجا ماشین آوردن بیشتر عذابه تا اینکه اتفاق خوبی باشه. ماشین نیاوردم اما بیچاره شدم. صبح چشمو باز کردم، ترین چک کردم، دیدم که قطارم کنسل شده، اما خب میتونستم با یه قطار زودتر برم. دیگه بدو آماده شدم و رسیدم و یه بدبختی جا پیدا کردم و نشستم. چشتون روز بعد نبینه. 4 تا خانوم مثلا 60 ساله نشسته بودن دور میزی تو قطار و تا خود لندن حرف زدن من پاره شدم. اصلا یه چیز عجیب و غریبی بود و 1 دقیقه من تو اون 2 ساعت خورده 1 دقیقه نخوابیدم و خیلی اذیت شدم. حالا سرتون رو در نیارم، الان اومدم یه کافه، حالا خیلی کافه ساده خیلی خوشگله. 1 ساعتی تقریبا زودتر رسیدم، گفتم یه چیزی بخورم و بعد برم سر کار. راجع به کارم حالا بعداً براتون توضیح میدم. یه کاری که میخوایم بریم داستانش چیه؟ یه شرکتی، من اسم نمیبرم از بابت اینکه بعضی همکارا اینجا خیلی لطف دارن، سریع ما هر جا صحبت میکنیم سر کار میکنیم قرارداد میبندیم باشون، پشتبندش زنگ و دایرکت و نمیدونم فلان و اینا به اون شرکته، واسه همین اسمشو نمیگم. عرضم به حضورتون که یه شرکتیه ولی کارش چیه؟ خیلیاتون احتمالاً این نرم افزارهای هلو که تو ایران هست رو میشناسین که کار حسابداری میکنن، نمیدونم صندوق مغازه ها رو اینا رو طراحی میکنن، نرم افزارش و اینا رو. یه شرکتی هستش که این کار رو انجام میده و برای مغازه ها از این نرم افزارهای حسابداری و اینا طراحی میکنه و دیزاین میکنه. برای اونا کار میکنیم و چیکار میکنیم؟ ویدیو میسازیم براشون. یعنی تو فروشگاه‌های مختلفی که این نرم افزار هست میریم برای سایتشون ویدیو میسازیم که این نرم افزار چجوری کار میکنه، مشتری نظراتشون رو میگن. هر مشتری تو این سایت یه دونه صفحه داره و کار در کل اینه و خیلی هم باحاله. جاهای مختلف بریتانیا میری سفر میکنی، یکی اون بخش سفرش خیلی جذابه. خب عمده‌ش هم لندن البته، ولی خب داره جاهای دیگه هم، خود برمینگام، منچستر، لیورپول، حتی سمت اسکاتلند و اینا هم زیاد داره، ولز هم داره. عرضم بزرگتون که بخش جذابش این سفر کردن است دیگه، یعنی میری و میبینی و میگردی و اینا، اینش خیلی باحاله. حالا امروز قراره که 2 تا مغازه رو توی لندن بریم و ویدیوشون رو بسازیم. معمولا اینجوریه که روزی یه دونه، اگه شاپا با هم نزدیک باشن روزی 2 تا رو هماهنگ میکنن که ما بریم. اینجوریه خلاصه. لندن هم کم کم داره حالا هوای کریسمسی میگیره به خودش دیگه. تازه هالووین توری رو جمع کردن، تازه که اصلا یه چند روز هالووین توری رو جمع کردن، داره حالا هوای کریسمس به خودش میگیره دیگه. سعی میکنم لندن بیام برای کریسمس، چون خیلی فضاش باحال میشه. اینجا استارباکس هم داشت، من نشستم اونجا، این مغازه باحال شده. گل لاله هم اومد بالاخره، چقدر قشنگه. آقا من هر موقع میام سمت سنترال لندن پیش خودم میگم که من دیگه باید جمع کنم بیام لندن. برمینگام و اینا جای زندگی نیست، خارجی زیاد داره و فلان و از این حرفا. مثلا وقتی پیاده میای خب خیلی خوشگله، مثلا کافه رو پشت سر من نگاه کنید چه باحاله. خب دلیلش رو بهتون میگم بعدا. یه کافه‌ایه که حالا من این دستم من نمیتونم فوکوس کنم رو دلیلش چیه؟ خب جذابیتشه دیگه، خیلی
خوشگل سنترال لندن. اما وقتی که برمیگردی خونه میری تو زوپلا و اینا قیمتا رو نگاه میکنی کرک و پرت میریزه دیگه. مثلا مینیمم برای خونه یه خوابه باید حداقل مثلا 2000 تا هزینه کنی که خب عدد خیلی بالایی توی فقط اجاره است. ما نزدیک 300 400 تا هزینه های دیگه داریم مثل آب و برق و گاز و نمیدونم کانسل تکس و همه اینا. اون موقع است که ای آقا بشین سر جات خیلی گنده گویی نکن. خب شاپه باید همین جاها باشه. بلیس باید اها اینا شش. شاپ اولی که میریم اینجا چقدر خوشگله. دوست دارم شاپای این مدلی، ولی خب من زود رسیدم، تقریبا نیم ساعتی زودتر از قرارمون رسیدم. نمای کلی ببینیم ازش باحاله. نیفتی خب ما مشغول کار شدیم. یه خورده من یادم رفت ویدیو بگیرم. این شاپ مغازه است و جالب اینجاست که اونرش هم ایرانیه، آقای حامد خانه. خیلی مغازش خوشگله. حالا توش هم براتون فیلم میگیرم. خب اینجا فضای داخلی رستورانه. باحاله فضاش، حالت تگزاس توریه، کابوییه، باحاله. خب شاپ اوله گرفتیم، خیلی باحال بودن، خیلی باحال بود. آقا حامد خیلی هم بچه گلی بود، کلی هم همکاری کرد با هم. اینجا چه باحاله، اینجا چقدر این نگاتیو ها حس گذشته داد قشنگ. یعنی یادش بخیر اون موقع که مثلا فیلم نگاتیو کار میکردیم چقدر سخت بود. خب میریم شاپ بعدی. تقریبا فکر کنم یه 40 دقیقه راهه. میرم سمت ایستگاه قطار رو، بعد از اونجا با قطار باید یه مسیر رو برم. بریم ببینیم چه خبره. From this prison, that railroad train was mine. Then I'd move a little further down that line, far from Folsom Prison. That's where I'd want to stay. Far from Folsom Prison. Here we go. That's where I'd want to stay. چقدر این شهر زنده تره، یعنی لندن نسبت به شهرهای دیگه، حتی منچستر و برمینگام که اصلا هیچی، نسبت به منچستر هم حتی چقدر شهر زنده تر، شلوغ‌تر، باحال‌تر. البته که خب سنترالش خب خیلی متفاوته نسبت به جاهای دیگه، اما قشنگ حس میکنی که انگار توی تهران داری زندگی میکنی. خیلی جذاب، خیلی شلوغ است. قبلا اینجا بودم. اینجا تقریبا نسبت به سنتر، غرب سنتر لندنه. خب اینجا هم شاپ دومه. یه رستوران زمینو گوش میکنه نمیکنه سخت. یه رستوران ترکیه و غذاش خیلی باحاله. چه باحال زمان رد شد. خب شاپ بعدیمونم که اینجا بود تموم شد. عکس‌ها رو کجا پیدا کنی؟ عکس‌ها رو من میفرستم برای با بچه‌ها هماهنگ میکنم، میفرستم برای آقا جواد. آره هرچی این عکسش رو میکنم. من خدایی از این عکاس خوش قولام میفرستم برای همه. کسی که اینجا میشینه میتونه کامل آشپزخونه و گریل رو ببینه. فضای رستورانش هم باحال. خب
یه غذا بخوریم و بریم دوری تو شهر بزنیم. خب قرار بود که غذا بخوریم بریم تو شهر دوری بزنیم، ولی من جنازم دیگه، یعنی قشنگ تعطیلم 7:15 من از 6 صبح بیرونم و تصمیم گرفتم که با سریع ترین قطار برگردم و هنوز یه 40-45 دقیقه راه دارم. اینجوری بود دیگه. امروز ما هم این مدلی گذشته و امیدوارم که درجه 1 باشیم.